بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری و احلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی ارواح التي حلت بفنائک. عليك مني سلام الله ما بقيت وبقي الليل والنهار. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیز، چه دوستانی که در خدمتشون هستیم و چه دوستانی که از راه دور تصویر و صدای ما رو میبینند و میشنوند. امروز جلسه پنجم از سلسله جلسات شرح دیوان نیر تبریزی به نام آتشکده رو در خدمت شما عزیزان هستیم. در چند جلسه گذشته ابتدا به دیباچه و مقدمه این کتاب و همچنین معرفی این کتاب پرداختیم و در جلسه گذشته که جلسه چهارم بود به بخش شهادت جناب حره بن یزید ریاحی پرداختیم و خدمت دوستان قرائت کردیم. امروز اگر بر طبق ترتیب کتاب بخوایم جلو بریم، نوبت به ذکر شهادت ابوالفضل العباس، حضرت ابوالفضل علیه السلام می‌رسیم. هرچند روال هیئات مذهبی این هستش که در این ده شب معمولاً ذکر شهادت حضرت ابوالفضل رو یا در شب تاسوعا و یا در شب عاشورا انجام میدن، ولی خب چون ما تابع ترتیب و روال کتاب عزیز آتشکده هستیم، بنابراین امروز این ذکر شهادت رو خدمتتون عرض کنم. در مورد فضائل و خصائص حضرت ابوالفضل العباس صحبت‌های فراوانی شده و انسان‌های زیادی به این شخصیت وارسته جهان اسلام پرداخت کردند. بنده چند کلمه‌ای در مورد ایشون توضیحات رو خدمتتون عرض می‌کنم و در ادامه انشاءالله ذکر و توصیف لحظات آخر و شهادت این حضرت رو از زبان جناب نیر خواهیم خوند. خب ولادت این حضرت برمیگرده به زمان بعد از شهادت حضرت فاطمه زهرا علیه السلام. حضرت امیرالمومنین علی علیه السلام بعد از شهادت حضرت فاطمه زهرا که همواره این اتفاق رو یکی از تلخ‌ترین حوادث زندگی خودش ذکر کرده، تصمیم بر ازدواج مجدد نداشت و مدتی رو در حالت تجرد و بدون اینکه ازدواجی کرده باشه سپری می‌کرد. حضرت بارها فرموده بود که هیچ کس نمیتونه جای فاطمه زهرا رو برای من بگیره. از حضرت فاطمه زهرا دو پسر و دو دختر برای حضرت امیر باقی مونده بود و اونها نشانه حضرت فاطمه زهرا بودن برای علی بن ابی طالب. اما با اصرار و الحاح دوستان و عوام بالاخره جناب عقیل برادر حضرت امیر علیه السلام در حضورشون اومدن و گفتن که صحیح نیست و درست نیست که مردی در این شرایط بخواد مجرد باقی بمونه و بهتره که تأهل اختیار بکنید و به قولی ازدواج بکنید. حضرت هم قبول کرد ولی به یک شرط. فرمود که من زنی رو میخوام که از یک طایفه شجاعی باشه، یک طایفه ای که این طایفه به شجاعت معروف باشه. شاید حضرت یک حسی کرده بود که این روال اسلام به سمتی
پیش نمیره که اهل بیت بتونن در اون به راحتی به قولی حضور داشته باشن و مشکلی براشون پیش نیاد. شاید این دلیل بوده و یا شاید بالاخره دلایل دیگه ای، ولی حضرت امیر میفرماید که من زنی رو میخواهم که فرزندانی برای من به وجود بیاورد که این فرزندان در شجاعت شهره عام خاص بشن. بنابراین باید از خانواده و از نسبی باشه که شهره به شجاعت و جنگاوری باشه. جناب عقیل بعد از این فرمایش حضرت علی جستجو و تفحصی میکنه، اقوام و قبایل مختلف رو زیر نظر میذاره و بالاخره به قولی به یک جمع‌بندی که میرسه در مورد قبیله کلاب یا همین هستش که قبیله کلاب هستش که حضرت فاطمه ام البنین رو انتخاب میکنه و به حضرت علی پیشنهاد میکنه، حضرت علی قبول میکنه و جناب عقیل به خواستگاری ایشون میره و این ازدواج صورت میگیره. حضرت امیر 4 پسر از ام البنین به قولی متولد میشن که اولینشون حضرت ابوالفضل عباس هست و 3 برادر دیگر جعفر، عبدالله و عثمان هست که همه اینها در واقعه کربلا حضور داشتند و به شهادت رسیدند. پرورش همه این پسران زیر نظر علی بن ابی طالب اتفاق افتاده. همیشه در مورد پرورش اونها دقت نظر کافی رو داشت، به خصوص ابوالفضل عباس که در همه جا نزد اهل بیت بود، نزد امام حسین، امام حسن و حضرت علی علیه السلام بود و مداوم در زیر اون لوای عصمت و طهارت به قولی رشد میکرد و میبالید. در تاریخ ما میخونیم که ایشون در زمان جنگ صفین و جنگ نهروان در سپاه حضرت علی بودند و با اینکه سن خیلی پایینی داشتند جنگاوری های بسیار درخشانی نشون دادند و تمام عرب در بین تمام عرب به جنگاوری شهره بودند در همون زمان هم. تا اینکه خب تاریخ به قولی اسلام و تشیع رو خودتون مستحضر هستید که حضرت علی شهید میشن، امام حسن به خلافت میرسن، در رکاب امام حسن انجام وظیفه میکنه حضرت ابوالفضل علیه السلام و بعد از شهادت امام حسن علیه السلام در حضور و در رکاب امام حسین علیه السلام قرار میگیره. با وجود اینکه حضرت ابوالفضل واقعا به لحاظ شخصیتی و معرفتی در رتبه خیلی خیلی بالایی قرار داشتن، ولی در پرتو نور ائمه اطهار علیه السلام بود که این شخصیت شاید به اون حد نمودار نشده. یعنی استاد بارها میگفت که اگر امامان دیگر در بودن شأن و منزلت حضرت ابوالفضل در حد یک امام بود که کمتر نبود و در زیر دوای این پرچم ولایت بود که ایشون اون به قولی قدر و منزلتشون ناشناخته بود. با این حال در زمینه جنگاوری و شجاعت هم زبانزد همه بودند. به لحاظ زیبایی هم جزو زیباترین مردان بنی هاشم بودند که به قمر بنی هاشم معروف شده بودند. از به قولی لقب‌هایی که به ایشون دادن یکی علمدار هست که اون کسی که در جنگ از علم رو صاحب هست و از اون نگهداری میکنه، علم سپاه رو میگردانه که در جنگ صفین هم ظاهراً این وظیفه به عهده ایشون بوده و خب لقب سقا هست که به خاطر اینکه در اون شرایط کربلا که آب رو بسته بودن و افراد قبیله و اون قافله همگی از تشنگی واقعاً رنجیده شده بودن، چندین بار حضرت ابوالفضل به همراه حضرت علی اکبر تلاش کرده بودن که از فرات آب بیارن و چند مشکی آب هم آورده بودن که اکثرا این آب تا
تعلق به کودکان میگرفت چون اونها بیتاقی بیشتری داشتن و تحملشون کمتر بود و بزرگترها معمولا نمیتونستن آبی دریافت کنن. به این لحاظ در اون به قولی چند مدت هم اون لقب سقا به ایشون اختصاص پیدا کرده بود. همچنین خب به عنوان باب الحوائج هم در میان شیعیان شناخته میشه به عنوان کسی که این دروازه حاجت هاست و وقتی درخواستی انجام میشه از طریق ایشون معمولا اجابت میشه. ما میتونیم همون نسبتی رو که بین حضرت علی علیه السلام و پیامبر اکرم صلوات الله علیه بود که پیامبر فرمودند انا مدینتون علم و علی و بابها، همون نسبت رو در مورد حضرت ابوالفضل و امام حسین علیه السلام در نظر بگیریم. اگر به قولی حضرت امام حسین علیه السلام اون مدینه علم و یا اون مکتب حسینی در نظر بگیریم، دروازه اون مکتب حسینی وجود مقدس حضرت ابوالفضل علیه السلام میتونه باشه و این رو تمامی بزرگان بهش اذعان کردن، تمام کسانی که حوائجی داشتن، طلبهایی داشتن به زیارت رفتن، یا این رسم هستش که ابتداعاً معمولا همه میرن از حضرت ابوالفضل اذن میگیرن و بعد به زیارت امام حسین علیه السلام میرن در کربلا، و یا اگر طلبی داشتن، اگر حاجتی داشتن، معمولا توسل میکنن به حضرت ابوالفضل علیه السلام و از اون طریق این طلب و خواسته رو به بودی به عرض مقام ولایت یعنی امام حسین علیه السلام میرسونن. این جایگاه ایشون هست. خب در روز کربلا، در روز عاشورا، در واقع کربلا، در حقیقت یک روز قبلش این رو هم بگیم که خب طبق معمول علمدار این سپاه و این قافله باز حضرت ابوالفضل علیه السلام بود و امورات قافله رو ایشون رتق و فتح میکرد. هرچی مسائلی به وجود میومد، هر مشکلاتی بود، معمولا به حضور ایشون میرفتن. روابط بین حضرت ابوالفضل و امام حسین علیه السلام با وجود اینکه برادر بودن، همواره حالت مولا و بنده داشت. یعنی ایشون به حدی این احترام رو همواره نگه می‌داشت. البته تمام فرزندان حضرت علی علیه السلام به واسطه اینکه مادر امام حسن و امام حسین و حضرت زینب، حضرت زهرا علیه السلام بود، احترام ویژه‌ای رو به اینها می‌گذاشتن. و از طرفی هم خب ایشون امام بودند و به امامت منصوب شده بودند. همه اینها باعث میشد که همواره این احترام فوق‌العاده به حضور امام حسین از طرف اولاد دیگه امیرالمومنین وجود داشته باشه. با اینکه از طرف پدر یکی بودند، ولی این احترامی که به واسطه اولاد فاطمه زهرا بودند وجود داشت، همواره برقرار بود. به خصوص حضرت ابوالفضل علیه السلام که در روایت هستش که هیچ وقت در حضور امام حسین هیچ سخنی نمیگفت. معمولا ایشون سرش رو هم حتی پایین میانداخت از حضور امام حسین. زمانی که ندا میکرد فقط کلمه مولا، سیدی، اینها رو استفاده میکرد. در این حد یعنی احترام وجود داشت. و از طرفی خب اون مسئله وفاداری که حضرت ابوالفضل علیه السلام به اون شهره هست که بعد از همه این وقایع، خب حضرت ابوالفضل اگر حتی به قولی گوشه چشمی نشون میداد به اعوان یزید، میتونست بزرگترین فرمانده، بزرگترین لشکر یزیدیان و معاویه و اینها باشه، هم به لحاظ شجاعت، هم به لحاظ سفته، از هر لحاظ این صلاحیت داشت، ولی خودش رو وقف امام حسین علیه السلام کرده بود و این وفاداری در تاریخ موندگار شد. بنده یک نکته هم عرض کنم. ببینید اگر ما دینداری رو دینداری عادی انسان‌های عوام در نظر بگیریم که صرفاً انجام یه سری شرایع و امور مربوط دینی باشه، اون یه بحثی هست. اگر ما دینداری رو یک دینداری ریشه‌ای و اساسی در نظر بگیریم، اون وقت باید اون در زمینه دینداری خودمون یک تجدید نظری بکنیم. استاد بارها میگفتن که دینداری که عاشقانه نباشه
چیزی نمیارزه. این دینداری که ما بیاییم فقط صرفا ظواهر دین رو عمل بکنیم و یک سری مسائل رو رعایت بکنیم، این ترفیع نمیبنده و این ما رو به سعادت رهنمون نخواهد شد. اصل دینداری این هستش که با عشق توأم باشه، با جذبه محبت توأم باشه، با یک کشش درونی برای سالک یا اون انسان به طرف معبود ابد و ازل و یا جلوه معبود ابد و ازل که ولی الهی باشه. این جذبه و این عشق اگر به وجود نیومده باشه، این دینداری چیز خاصی نیست، یک چیز وراثتیه که به ما رسیده. ولی دینداری عاشقانه نمیتونه وراثتی باشه، این رو فرد خودش احساس میکنه. یک جذبه ای در زندگی این به وجود میاد و بعد از مدتی این جذبه هست که انسان رو به سمت اون ملکوت و عالم لاهوت جذب میکنه و به دنبال خودش میکشه. وقتی این اتفاق میفته، دینداری تبدیل میشه به دینداری عاشقانه و یکی از ارکان عشق به اعتراف همه کسانی که در این زمینه صحبت کردن مسئله وفاداریه. عاشق وقتی میتونه بگه که من عاشق هستم که وفاداری خودش رو ثابت بکنه. خیلی ها ادعای عشق کردن. داستانی هست مشهوره در مثنوی که یک نفر معشوقی داشت و خیلی به ایشون علاقه داشت. بالاخره روزی اتفاق میفته و ایشون میتونه که به حضور اون معشوق خودش برسه. میره اون معشوقش رو میبینه، معشوقش برگرده میگه تو چرا عاشق من شدی؟ میگه که خب توصیف میکنه، میگه زیبایی تو زبان زد هست، من عاشق زیبایی تو شدم. ال شد و بن شد. همونجا معشوقش میگه خب من یه خواهری دارم که اگه تو اونو ببینی عاشق اون خواهی شد، اون صد بار از من زیباتر هست. میگه خب این خواهرت کجاست؟ میگه پشت سرت هست. یعنی هم که برمیگرده میبینه کسی نیست، برمیگرده میبینه معشوق داره میره. میگه چی شد پس چرا داری میری؟ میگه هنوز تو فکرت دنبال یک چیزی دیگه است، هنوز عاشق نیستی. ادای عشق رو در میاد. عاشقی که وفاداره میگه بر نمیگرده پشت سرش رو نگاه کنه، اصلا چشمش رو نمیدزده از معشوق خودش. پس بنابراین وفاداری یکی از ارکان عشقه. اگر عاشق به مرتبه عشق واقعی رسیده باشه، چیز دیگری به غیر از معشوق اصلا در زندگی و ذهن و چشم ایشون نمیتونه وجود داشته باشه. و این نکته رو ما واقعا در زندگی از ابوالفضل عباس به عینه میبینیم که چطور عاشق امام حسین هستیشون. کل زندگیش مثل این که منوط به یک شمع وجودی، یعنی وجود مبارک ابوالفضل، چیز دیگه‌ای مفهوم و ارزشی نداره از دیدگاه ایشون. با اون مقام و منزلت زلیلانه و به قولی کاملا با صدق دل در حضور ابوعبدالله هست، مثل یک بنده. و عرض کردم که چطور با رعایت ادب و رعایت تمامشون. اما در روز کربلا که ایشون علمدار هستند و علم سپاه در اختیار ایشون هست، خب تمام افرادی که در اون جنگ از طرف سپاه امام حسین حضور داشتن 72 نفر بودن و این 72 نفر خب اینها سعی میکردن که جنگ تن به تن داشته باشن، چون با جنگ مغلوبه و هجوم همگانی که اصلا نمیشد در برابر اینها مقاومت کرد، 30,000 نفر آدم بودن، امکان پذیر نبود. بنابراین سعی می‌کردن که تک به تک برن جلو و هر کدوم از اونها چند نفری رو مثلا بکشه. بالاخره اون شرایط به وجود اومد. وقتی هر یکی یکی این افراد میرن و به شهادت میرسن، خب نوبت به بنی هاشم میرسه در حقیقت، اون نزدیکان و اقوام امام حسین علیه السلام. اولین کسی که جام شهادت رو می‌نوشد حضرت علی اکبر هست که خودش اعلام داوطلب میشه که اولی کس من با اجازتون برم و امام حسین هم بلافاصله قبول میکنه. ولی در مورد بقیه شهدا هر کسی اومده
امام حسین گفته که اگر میتونی نرو. خواسته منصرفشون بکنه و اونها اصرار کردن و بعد از اصرار اجازه گرفتن که به میدان جنگ برن. در این شرایط همه اصحاب شهید شدن، حتی بنی هاشم هم تقریبا همشون شهید شدن. شیخ عباس قومی در اون مقتلش که می‌نویسه حضرت ابوالفضل رو 68مین شهید خطاب میکنه، یعنی دیگه تقریبا هیچ کس نمونده، همه شهید شدن. حضرت ابوعبدالله هست، خب بعد از حضرت ابوالفضل حضرت علی اصغر شهید میشه، اون کودک 6 ماهه، و جناب عبدالله ابن حسن که فرزند کوچک امام حسن هست، اون رو هم انشاءالله خواهیم خوند که فرد مثلا 10 ساله 9 ساله در این هم. یک زنی هم در اون زمان شهید میشه، یعنی شما این رو حساب بکنید دیگه 72مین نفر هم اگر امام حسین باشه تقریبا هیچ کس نمونده. حضرت ابوالفضل هست به عنوان علمدار سپاه و اذن جنگ میخواد از ابوعبدالله تا به میدان جنگ ده. این شرایطی هستش که وجود داره و اینم در نظر داشته باشید هر چیزی در اون قافله اتفاق میافتاد، کسی آب میخواست، کسی چیزی طلب میکرد، چیزی درخواست میکرد، همه میرفتن سراغ حضرت ابوالفضل. یعنی این نقش رو در اون قافله داشتن ایشون، یعنی تکیه‌گاه امام حسین بودن، همه کارهای قافله ایشون انجام میدادن. این موقعیت ایشون بود در اون شرایط. خب بخونیم که انشاءالله از کلام جناب نیر هم استفاده بکنیم. شهادت حضرت عباس ابن علی علیه السلام. چون که نوبت بر بنی هاشم رسید، ساخت ساز جنگ عباس رشید. محرم سر و علمدار حسین، در وفاداری علم در نشأته. ببینید اینجا هم اشاره می‌کنه محرم سر حسین، در وفاداری علم در نشأته، در دو عالم، آوازه دو عالم وفاداری شد. در صباحت ثالث خورشید و ماه، صباحت یعنی زیبایی، در صباحت ثالث خورشید و ماه، اگر زیبایی ماه و خورشید رو در نظر بگیریم سومی اگر داشته باشه حضرت ابوالفضل است. روز خصم از بیم او چون شب سیاه، روز دشمن رو سیاه کرد. تقریبا میشه گفت که اون لشکر دشمن اگر اشخاصی مثل به خصوص مثل حضرت ابوالفضل در اون لشکر وجود نداشت، اصلا اینها مخیلش هم نمیریزد که ما میخواییم جنگ بکنیم. یک جنگ مغلوبه بود، اینها راه میرفتن اونجا رو فتح میکردن، 30,000 نفر آدم بود. ولی چون اشخاصی مثل خود حسین دلدعنی، ابوالفضل عباس که یک فرمانده به تمام معنا بود، یک شجاع شناخته شده بود، اینها چون در اون قافله وجود داشتن و حضور داشتن، مفهوم جنگ به وجود میومد. و الا 72 نفر چه نسبتی میتونه با 30,000 نفر داشته باشه؟ زاغ حیدر آتش جان عدو، عدو یعنی دشمن، شیر را بچه همی ماند بدو. زاده حیدر بود، شیر را بچه همی ماند بدو. این مصرعی از مثنوی شریف هست که در جایی از داستانها میگه تو به پیغمبر به چه مانی بگو، شیر را بچه همی ماند بدو. یک نفر ادعای سیدی میکنه و ایشون میگه که خب اگر تو شبیه پیغمبری باید یک شباهتی داشته باشی بهش، اگر از نسل پیغمبری باید یک شباهتی داشته باشی. اون مصرع رو اینجا به زیبایی آورده. زاد حیدر آتش جان عدو، شیر را بچه همی ماند بدو. در شجاعت یادگار مرتضی، داده بر حکم قضا دست رضا. ببینید به این حکم قضا، این قضا و قدری که وجود داره دست رضایت داده، دست رضایت داده. ببینید دست دادن رو شما ببینید، این خب حضرت ابوالفضل
دستش قطع میشه دیدن نبرد. هم دست دادن از این لحاظ که راضی شده، هم دستش رو واقعا داده در این راه. خواست در جنگ عدو رخصت ز شاه. طبق معمول حضرت اومد پیش امام حسین علیه السلام و اجازه جهاد خواست. گفت شاهش که علم داره سپاه، چون علم گردد نگون در کارزار، کار لشکر یابد از وی انفطار. این علم نشانه این قافله هست. اگر این علم سرنگون بشه در این کارزار، در این جنگ، یعنی این کار لشکر یک سره شده. انفطار یعنی شکافته شدن، یعنی یک سره شده، تموم شده. حضرت در جواب میگه گفت تنگسته شه خوبان دلم، زندگی باشد از این پس مشکلم، زین قفس برهان من دلگیر را، تا به کی با زنجیر باشد شیر را. من دیگه شکیبایی این دیگه به مراحل نهایی رسیده، نمیتونم تحمل کنم. این زنجیر رو از پای شیر باز کن، بگذار من برم و جانفشانی بکنم. خود تو دانی ای خطیب، ای خدیب مستطاب. خدیب یعنی پادشاه، مستطاب یعنی بالا مقام. خود تو دانی ای خدیب مستطاب، بهر امروزم همی پرورد با. پدرم برای همین امروز من رو پرورش داده و آماده کرده که کنم این جام فدای جان تو، در بلا باشم بلا گردان تو. هین مبین شاها روا در بندگی، که برم از روی او شرمندگی. ای حضرت شاه، ای سلطان کل، روا مبین که من در برابر پدرم شرمنده باشم. گفت شاه چون نیست زین کارت گزیر، این زپا افتادگان را دست. اگر گزیری نداری، اگر چاره‌ای نداری، حداقل این کودکان و این زنان بی سرپناه را دستگیر باش. اینا مدتی آب نخوردن و معلوم نیست بعد از ما هم تا چه مدت چه ها با اینها خواهند کرد، تا چه مدت اینها تشنه خواهند بود، چه بر سرشون خواهد اومد. حداقل تا زمانی که ما زنده ایم یک آبی پیدا کن، یک به قولی چاره‌ای برای این درد پیدا کن. جنگ و کین بگذار و آبی کن طلب، بهر این افسردگان خوش لب. تشنه کامان را بکن آبی سبیل، الله ای ساقی کوثر را سلیم. تو نواده ساقی کوثر هستی، امیرالمؤمنین هستی. این تشنگان رو دریاب، آبی برای اینها مهیا کن. عزم جانبازیت لختی دیر کن، در بیابان تشنگان را سیر کن. گفت سمعن، طبق من گفت سمعن به گوش، ای امیر انس و جان، گرچه باشد قطره آبی به جان، هرچند در درون جان من قطره آبی حتی باشد. ایشون همشون به حد نهایت تشنه بودن، یعنی هر آبی هم که میتونستن برسونن به کودکان میدادن، هیچ کدوم هیچ آبی چند روز بود نخورده بودن. گفت سمعن ای امیر انس و جان، گرچه باشد قطره آبی به جان، گر خود این غرقاب پایابم برد، چون تویی دریا بل آبم برد. ببینید چقدر زیباست این سیلاب طوفان حوادث که من رو با خود خواهد برد، پایاب من رو با خود خواهد برد، ولی من هیچ نگران نیستم، چون نهایت همه این سیلها به سوی تو هست. روح من به وصال روح تو خواهد رسید، تو دریای معرفت الهی هستی. گر خود این غرقاب پایابم برد، گر خود این غرقاب پایابم برد، چون توی دریا بهل آبم برد. نهایت این حرکت به سوی تو هست، بگذار این آب من را ببرد. گر در آتش بایدم رفتن خوشم، ای شهنشه که از خلیل است آتشم. من مانند جدم ابراهیم خلیل هستم، در آتش رفتن برای من خوش هست.
این بگفت و شاه را بدرود کرد، برنشست و آنچه شه فرمود کرد بلافاصله اطاعت امر کرد، سوار اسب شد و به دنبال اوامر حضرت ابا عبدالله شد به سوی آب تازان باشه تا زد سمند باد پیما را در آب. بلافاصله نزدیک فرات شد و اسب رو به داخل آب برد. خب این فرصت نبود اینها پیاده بشن بخواد مشک رو پر بکنه، همونجور با اسب میرفتن داخل آب و سریع اون مشک رو پر میکردن که بتونن سریع هم برگردن. بلافاصله حضرت داخل آب میشه و در اون لحظه راوی میگه به من دیدم دستش رو پر آب کرد حضرت، ولی بعدش دستش رو باز کرد و آب رو رها کرد. همه از این تفسیر رو کردن و جناب نیر هم این رو میگه، ولی در جای دیگه ای توضیح میده که چرا این اتفاق میفته. من جلسات قبل هم عرض کردم، همه میگن که بله ایشون ناخودآگاه به صورت غریزی خواست که آب بخوره، ولی یادش که افتاد کودکان در خیمه تشنه هستن، امام حسین تشنه هست، از این کار منصرف شد، آب رو دوباره ریخت و مشک رو پر کرد و در اومد. ولی جناب نیر در جایی توضیح میده، خیلی خوب توضیح میده، میگه اصلا داستان این نبود، این به خاطر این بود که مرکب ایشون آب بخوره، چون این مرکب ها اسب ها بسیار کارآزموده بودن و تا وقتی که اذن سوارشون ایجاب نمی کرد کاری نمی کردن، یعنی اگر اجازه نداشتن هیچ وقت لب به آب نمی زدن. برای این که این اسب بفهمه که اجازه داره آب بخوره باید صاحبش خودش با دست آب برمی داشت و به نزدیک دهنش می برد تا اسب متوجه شد که میتونه آب بخوره. این دلیل بود که ایشون دستش رو پر آب میکنه. ولی خب اون راوی این رو دیده و ثبت کرده و هر کسی به نام اون قریه خودش توصیفی از این قضیه کرده که همون توصیفات معمول رو هم نگیر در اینجا میاره، ولی در آینده عرض خواهم کرد که در کجا توضیح میده. شد به سوی آب تازان با شتاب، زد سمند باد پیما را در آب، بی محابا جرعه ای در کف گرفت، چون به خویش آمد دمی گفت ای شگفت، تشنه لب در خیمه سبط مصطفی، آب نوشم من زهی شرط وفا. نوه پیامبر در خیمه تشنه لب هست، اون وقت من بیام آب بنوشم، این چطور شرط وفاداری است؟ عاشقان که از جام مهنت سرخوشند، آب کی نوشند مرغ آتشند، دور دار ای آب دامن از کفم، تا نسوزد ماهیانت از خفم. ای آب خودت رو از من دور کن، این آتش عشقی که تمام وجود من رو فرا گرفته ماهیانت رو خواهد سوزان، دور دار ای آب لب را از لبم، ترسمت دریا به جوشت از لبم. این دریای تو، این آب فرات به جوشش در میاد، خودت رو از من دور کن، زاده شیر خدا با مشک آب. خوش لب از آب زد بیرون بکن، زاده شیر خدا با مشک آب، خشک لب از آب زد بیرون بکار. گفت با خود ماه رویش هر که دید، در شبتابی ز دریا شد پدید. گفت با خود ماه رویش هر که دید، در شبتابی شد از دریا پدید. هر کس این منظره رو تماشا می‌کرد تصور میکرد که یک مروارید درخشانی از دریا بیرون آمده. شد بلند از کوفیان بانگ خروش، آمدند از کینه چون دریا به جوش، سوی آن شیر دلاور تاختند، تیغ‌ها از بحر منعش آختند. این اتفاق که افتاد، این کوفیان سیه دل فوج فوج به سمت ایشون حمله کردند، چندین هزار از این نیروها به سمت یک نفر حمله بردن. حیدران آن سلیل ذوالفقار، خیش را زد یک تنه بر صد هزار،
تیغ آتشبار زاد بوترا کرد در صحرا روان خون جای آب. بوترا لقب حضرت امیر علی علیه السلام هست. میگه تیغ این شمشیر آتشبار زاده حضرت حیدر در اون صحرا جوی خون به راه انداخت. دلاورانه در اون صحنه حضرت شروع میکنه به جنگاوری و کشتن اون افرادی که دارن حمله میکنن. کافران خیره رو از چهار سو حمله میکردند چون سیلی بر او چو قرص مه میان حاله، مانند قرص ماه در میان اون حاله. دیدین در شبها و از وقتا این ماه دور برش رو یک حاله ای فرا میگیره، تصویر میکنه، میگه حضرت ابوالفضل عباس در میان مانند یک قرص ماه ایستاده بود. این کوفیان از هر طرف دوره ایشون اومده بودن و شمشیر رو تیر میزدن. حمله ها میبرد بر آن قوم لد همچو بابش مرتضا روز احد. مانند امیر المومنین همون جوری که حضرت در صحنه جنگ احد دلاوری ها نشون داد و جنگاوری ها کرد، وقتی که خیلی از اون صحابه که ادعای دوستی پیامبر را داشتن فرار کرده بودن، رفته بودن بالای کوه، تنها کسی که از جان پیامبر محافظت میکرد و شمشیر میزد حضرت علی علیه السلام بود که دور پیامبر میگشت و محافظت میکرد از وجود مقدس حضرت پیامبر علیه السلام. به اون تشبیه میکنه، قوم لد یعنی قوم کافر. حمله ها میبرد بر آن قوم لد همچو بابش مرتضا روز احد. ناگهان کافر نهادی از کمین کرد با تیغش جدا دست از یمین. ناگهان یکی از این کافران با شمشیر میزنه و دست راست حضرت ابوالفضل علیه السلام جدا میشه یا به نحوی بالاخره آسیب شدید میبینه. بعضن گفتن که کامل جدا شده، بعضن گفتن که یک حالت. ناگهان کافر نهادی از کمین کرد با تیغش جدا دست از یمین. گفت هان ای دست رفتی شاد رو، خوش برستی از گرو آزاد رو. ببینید این صحنه‌های تلخ رو چه زیبا تصویر میکنه. حضرت برمیگرده با زمان حال میگه خوش رفتی، برو آزاد شو، تو از گرو رستی، تو راحت شدی. گفت هم ای دست رفتی شاد رو، خوش برستی از گرو آزاد رو. ساقی ار یار است و می این می که هست، دست چه بود باید از سر شست دست. اگر ساقی و معشوق اوست و می این می عشقیست که در وجود من ریخته، دست چیزی نیست، از سر باید دست، سر باید داد در راه این معشوق. لیک از یک دست بر ناید صدا، باش خواید دست دیگر از قفا. اما از یک دست کاری بر نمیاد، بگذار یک دست دیگه بیاد همراهی کنه تو رو. لاعبالی نیست دست افشانیم، جعفر طیار را من ثانیم. این داستان جناب جعفر طیار که در یکی از غزوه هایی که در زمان پیامبر اتفاق افتاد، جناب جعفر عموی پیامبر بودند، از استوانه های اسلام بود، در راه اسلام جانفشانی ها کرد و در یکی از جنگ ها که به شهادت رسید، ایشون هم ابتدا قبل از شهادت دستانش قطع شده بود در اون جنگ و اون ضربات که وارد شده بود. وقتی خبر به پیامبر رسید، پیامبر خیلی گریه کرد برای عموی خودش، اما بعد گفت که جعفر در اون عالم لاهوت به جای اون دو دست دو بال بهش دادن و در عالم لاهوت در حال پرواز هست، مثل ملائکه به پرواز در اومده. اینجا به اون اشاره میکنه، میگه لاعبالی نیست دست افشانیم، همینطوری نیست، این دست افشانی من سر خود نیست. جعفر طیار را من ثانیم، من دومین جعفر طیار هستم. دست دادم تا شوم همدست او، پر برفشانیم در بستان او.
من این دست ها رو دادم که با اون هم آغوش بشم، هم دست بشم و در بستان الوهیت به پرواز در بیام. از ازل من طائر آن گلشنم، دست گو بردار دست از دامنم. این جسم زمینی چند مدتی من رو پابند این دنیا کرده و الا من از ازل پرنده اون آدم ملکوتی و لاهوتی بودم. این چندگاهی رو من اسیر این خواب و این تن شدم، اما الان موقع رجعتم به اون ازل و اصل من هست. چند باید بود بندی پای من، تیر باید شهپر عنقای من. این سیمرغی که میخواهد به لاهوت و ملکوت پرواز کند، این دست رو میخواد چکار؟ این باید شهپری از تیر پیدا کنه. اینا وقتی میومدن تیر باران میکردن، در آن واحد مثلا 10,000 تیر به سمت یک نفر پرتاب میشد. از همه طرف این تیرها به داخل بدن اینها فرو میرن، جوری میشد که فقط این پرهای این تیرها دیده میشد. این رو به اون شهپر عنقا تشبیه میکنه، مثل اینکه بال در آوردن اینها، بالی از تیر در آوردن و آماده پرواز دارن میشن. ببینید طبق معمول این تلخی ها رو چه زیبا جلوه میکنه، چه به زیبایی تصویر میکنه. چند باید بود بندی پای من، تیر باید شهپر عنقای من. تا که در قاف تجرد پرزنم، آدمی را پشت پا بر سر زنم. اینها اصطلاحاتی هستش که در منطق الطیر جناب عطار آورده، اون سیمرغی که به دنبال حقیقت بودن و در نهایت کشف کردن که هر کدوم از این مرغ ها خودشون وقتی در اتحاد هستن جزئی از همون سیمرغ رو تشکیل میدن و به سیمرغ تبدیل شدن و به کوه قاف رسیدن و به مرحله تجرد، یعنی فارغ شدن از این دنیا و از این عالم ناسوتی. تا که در قاف تجرد پر زنم، عالمی را پشت پا بر سر زنم. تن نزد زان دست بردان صف شکر، تیغ را بگرفت بر دست دیگر. صف شکر یعنی اون کسی که صفها رو شکار میکنه. بر نگشت، از این حالت دیگه منصرف نشد، برعکس تیغ دیگری در اون یکی دستش گرفت. اینها معمولا دو تا شمشیر داشتن، با دست چپ با اون یکی دستش شروع به جنگ آوری کرد. رام کشتی ها در آن دریای خون، از سران لشکر ما سرنگون. رام کشتی ها در آن دریای خون، از سران لشکر ما سرنگون. خیره عقل از قوت بازوی او، الویان در حیرت از نیروی او. از کمین ناگه سیه دستی به تیغ، برفکندش دست دیگر بیدر. حضرت شروع به جنگ آوری کرده بود که ناگهان اون یکی دستش رو هم قطع می کنند. هر دو دست او چو شد از تن جدا، مشک با دندان گرفتان با وفا. اون مشک رو به دندان می گیره. ماه گفتی با ثریا شد قرین. این خوشه پروین که در کنار ماه قرار میگیره یک حالتی داره، این مشک در کنار صورت زیبای حضرت ابوالفضل عباس وجه جلوه ایشون رو به ماه تشبیه میکنه و این مشک رو به اون خوشه پروین که در آسمان قرین هم میشن. ماه گفتی با ثریا شد قرین، یا که ایوق از فلک شد بر زمین. ایوق هم صورت فلکی هستش که به عنوان پاسبان آسمان شناخته میشه. چون دو دست افتاد دیدان محتشم، گفت دستا رو که من بی تو خوشم. من بدون شماها خوشم، دستا رو میخوام چکار؟ خصم اگر بردت ز من گو باز دار، اگر دشمن شماها رو از من جدا کرد بگو نگه داره برای خود شما.
مرغ دست آموز را با پر چه کار؟ مرغ دست آموز شاه، این هم از اصطلاحات عرفانی هست، اون اولیای الهی که به اونها لقب باز الله میدن، یعنی باز دست شاه، پرنده دست آموزی که جای دیگری به غیر از دست شاه نمیتونه قرار داشته باشه. عادت کرده، روزیش رو از شاه میگیره، انسش با شاه هست، جای دیگه رو نمیشناسه. به این میگن باز دست آموز. اینها رو پرورش میدادن دیگه، سلاطین میومدن به غیر از شاه کسی دیگه به این غذا نمیداد، چشماش رو میبستن، چیز دیگه نمیدید. این توصیفی هست بر اولیای الهی و شاه وصف خداوند هست. اینها پرندگان و باز دست شاه هستن، جای دیگری رو به غیر از دست شاه نمیشناسن. میگه اگر من باز دست شاه هستم، مرغ دست آموز شاه هستم، پر رو چیکار دارم؟ کجا میخوام پرواز کنم؟ من در اون مکان خواسته خودم قرار دارم، کجا بهتر از اینجا؟ خصم اگر بردت ز من، گو باز دار مرغ دست آموز را با پر چه کار؟ شهپر طاووس اگر برکنده شد، نام زیباییش زان پر زنده شد. دلیل اینکه زیبایی طاووس زبان زد عام و خاص هست اینه که پرهاش کنده شده و به اقصا نقاط جهان رفته، اونجا دیدن و زیبایی این پر را شناختن و از اون به زیبایی طاووس پی بردن. این دستان من باعث نامداری من در جهان خواهد بود. اندر آن کویی که آن محبوب روست، عاشق بی دست و پا دارند دوست. در آن کویی که معشوق محبوب حضور داره، در اونجا اتفاقا عاشق بی دست و پا رو دوست دارند. این همون مراتب سیر الالله هست. عرض کردم خدمتتون، سالکی که در بدو امر شروع به حرکت و سیر الالله میکنه، احساس اختیاری در خودش داره، تلاش و جهدی میکنه، نماز میخونه، روزه میگیره، ریاضت میکشه، از کارهای بد اجتناب میکنه، به کارهای خوب پرداخت میکنه. اما مقداری که از این راه و طریق سلوک طی شد، دیگه این جهد و اختیار سالک نیست که پیش برنده هست، بلکه جذبه هایی هست که از طرف معشوق میاد. و وقتی این جذبه ها میاد، اتفاقا این جذبه ها نافی اختیار هست و فرد اگر احساس اختیار بکنه نمیتونه طی طریق بکنه. اونجا هستش که باید همون مقام تسلیم رو درک کنه، مقام تفویض رو درک کنه، مقام رضا رو درک کنه، اختیار خودش رو اتفاقا زیر پا بگذاره، خودش رو در کف دست اون مرشد و مراد قرار بده تا اون به هر جایی که میخواد اون رو بکشه. معمولا از اصطلاحات عرفانی هست که میگن سالک مانند مرده‌ای در دست غسال باید باشه در نزد مراد و پیر خودش، و پیر به هر جایی که خواست بتونه این رو ببره. اگر این احساس اختیار بکنه و کاری بخواد انجام بده، از مسیر منحرف میشه. این مسئله رو مولانا به نحو دیگه‌ای هم توضیح داده. در بازی چوگان که بازی شاهانه بود، شاهان می اومدن در روی اسب می نشستن و توپی رو با اون عصای مخصوص خودش می زدن و به حرکت در می آوردن، تشبیه کنه میگه این سلطان نشان خداوند هست. سالک کی هست؟ سالک اون توپ، اون گویی هستش که در پیش پای اسب سلطان هست. سلطان هر جا رو که بخواد ضربه ای خواهد زد و وجود و روح و نفس این سالک رو به هر نقطه ای که بخواد پرتاب خواهد کرد. این احساسیه که سالکان واقعا در درون خودشون احساس میکنن. این وادی تیه طریق و وادی عرفان همچین وادی هست، به جاهای ناشناخته ای در درون خودشون سفر میکنن و گذر میکنن که هیچ در فکر و خیالشون هم نمی اومد که همچین تجارب معنوی و عرفانی پیدا بکنن.
و اینها از همه از صدقه سر اون حرکتی هستش که سلطان به اینها میده. پس بنابراین اینجا اختیار نافی این حرکت خواهد بود، باید اختیارش رو در کناری بنهه، متوسل به این عشق بشه و متوسل به همین جذبه بشه و تیه طریق بکنه. مولانا این رو با اون بازی چوگان میاره و میگه که گویی شبی بی دست و پا، مانند این گوی چوگان باید بی دست و پا باشی، چون توپ باید هر جا که این رو زدن بتونه حرکت بکنه، اگه دست و پا داشته باشه که نمیتونه حرکت بکنه. گویی شبی بی دست و پا، چوگان او پایت شود، در پیش سلطان میدوی، این سیر ربانی است. سیر ربانی اینطور اتفاق میفته. اینجا هم دقیقا به اون اشاره میکنه، اندران کویی که آن محبوب روز، عاشق بی دست و پا دارند دوست. باز ده ای دست این دستم به دست، تا به هم شوییم دست از هر چه هست. باید دست شوست از هر چیزی که هست، از هر چیز ما سوی الله باید دست شد تا لایق جانان شد. هر علقه و هر وابستگی تو رو پابند این دنیا خواهد. این کلام معروفی که همه سخنوران عرب گفتن، کوتاه‌ترین و پربارترین کلام امیرالمومنین، تخففوا تلهفوا، خفیف کنید، کمتر کنید، وابستگی هایتون رو به جایی بنهید، سبکتر بشید تا بتونید ملحق بشید. هر چیزی در این دنیا هست داره شما رو سنگین میکنه، هر چیزی در این دنیا هست فقط ما رو سنگین میکنه که نتونیم ملحق بشید. اگر میخواهید ملحق بشید، تخففوا تلهفوا، تا جایی که این شهدای کربلا نه تنها مال و فرزند و همه اینها رو رها کرده بودن، دست رسته بودن، از تک تک اعضای بدن و از جانشون هم دارن دست میمونن. این هست که این نوع حرکت هست که انسان رو به اعلی علیین میتونه برسونه، و الا هر وابستگی، هر سنگینی که بر وجود ما باشه، اینها حرکت ما رو کند میکنه. باز ده ای دست این دستم به دست، تا به هم شوییم دست از هر چه هست. در بساط عشق دست افشان کنی، جان نثار جلوه جانان کنی. در این بساط عشق باید رقص کنم رفت، تا به زیر شمشیر غمش رقص کنان باید رفت. در این شمشیری که معشوق در آورده باید رقص کنان به زیر این شمشیر رفت. گر تیر برکشد که محبان همین زنم، اول کسی که لاف محبت زند منم. این گونه باید عاشق بود، در بساط عشق دست افشان کنیم، جان نثار جلوه جانان کنیم. جانان خداوند هست، جلوه جانان وجود مقدس ابا عبدالله. عاشقی باید ز من آموختن، شد علم پروانه از پر سوختن. چه چیز پروانه رو شهره عام و خاص و عوالم کرده؟ این که با وجود این که شمع باعث سوختن پرهای این میشه، اما دست نمیکشه از این عشقش نسبت به نور شمع. با اینکه شمع این رو میسوزونه، مداوم میخواد خودش رو به شمع برسونه، به اون نور برسونه، به وصال اون روشنی برسه. از این نام‌آور شده پروانه. عاشقی باید ز من آموختن، شد علم پروانه از فرسوختن. این شاه این چا آن شمع باز افروخته. این بیت رو هر وقت استاد میخوندن گرگه میکردن،
این شاهان شمع باز افروخته، من همان پروانه پس. در مورد این کلمه باز افروخته می گفتن چرا حضرت ابا عبدالله به شمع باز افروخته تشبیه می کنه؟ مگه خاموش شده بود و دوباره روشن شده؟ دوان استاد می گفت دقیقا همین اتفاق افتاده بود. شهادت حضرت ابوالفضل بعد از شهادت حضرت علی اکبر فرزند ارشد امام حسین اتفاق افتاد. استاد می گفت این شمع یک بار تا نزدیکی خاموشی رسیده بود و دوباره افروخته شد. زمانی که حضرت علی اکبر به شهادت رسید این شمع تا مرز خاموشی رسیده بود و دوباره روشن شد. این شاهان شمع باز افروخته، من همان پروانه پرسوخته. پرهام هم از بین رفته، سوخته، دست ها را از دست دادم. بت چو شور عشق سر تا پای من، شد قیامت راست بر بالای من. چون سر تا پای من سرشار از عشق بود، قیامت در وجود من تلعلو پیدا کرده. تا مجرد کس نشد زین بال پست، سوی منزلگاه عنقا پر نبست. تا وقتی از این بال زمینی، از این بال پست مجرد نشدی، از اینها فارغ نشدی، به سوی منزلگاه عنقا، به سوی لاهوت نمیتونی بال در بیاری و پرواز بکنی. خصم اگر زین دست بر من دست یافت، میشه گفت از جام عشقم مست یافت. اینها کی حریف من بودن؟ اینها کی میتونستن در برابر من جنگ آوری بکنن؟ ولی من مست می عشق بودم، من هوشیار نبودم، در عالم دیگری سیر میکردم. برای این بود که اینها تونستن با من مقابله بکنن. خصم اگر زنده است بر من دست یافت، میشه گفت از جام عشقم مست یافت. ورنه روبه کی حریف شیر بود، خاص آن شیری که از خون سیر بود. ناگهان تیری فرود آمد به مشک، الویان از دیده باریدن عشق. این سراسر امید حضرت ابوالفضل این بود که این مشک آب رو به اون کودکان برسونه، به چادرها برسونه. یک تیری اصابت میکنه به این مشک و این امید هم در حقیقت تبدیل به ناامیدی میشه. شد چون امیدان شه پردل ز آب، خاص از مرکب تویی کردن رکاب. تا اون لحظه این امید رساندن آب به چادرها باعث میشد که روی مرکب با استقامت به پیش بره، ولی وقتی این تیر میخوره دیگه این امید هم از بین میره. حضرت خودش پاش رو از رکاب در میاره. خودش این تهی کردن رکاب، یعنی رکاب خالی کردن، یعنی خودش پاش رو در میاره و به نوعی خودش رو میندازه زمین. وه چه گویم من چه آمد بر سرش، که از فراز زین نگون شد پیکرش. من نیارم شرح آن را باز گفت، از عمود آهنین باید شد. این دشمنایی که اینجا بودن، یکی از اینها با اون نیزه‌ای که داشت دقیقا در اون لحظه و اون نیزه به سر و چشم حضرت اصابت می‌کند. چون نگون از مرکب آمد بر زمین، زد به سر در آسمان روح الامین. حضرت جبرائیل به اذانش هست، بر سرش زد در آسمان. کی دریغ آن سرو باغ مرتضی، شد ز پا از تیشه سوء القضا. این سرو باغ مرتضی از این قضای روزگار چه بر سرش آمد. ای دریغان ما هاشمی ماه منیر، که از فراز آسمان آمد به زیر. این ماهی که جایگاهش آسمان بود بر روی زمین افتاد. ای دریغان بازوان و دست او،
رفته چون تیر خطا از شست او. بعد خطاب به اون علم میکنه، این علم دیگه داستانش تموم شده، این علم سقوط میکنه. ای همایون رایت دیبا تراز، ای علم، ای همایون رایت دیبا تراز، یعنی علمی که خوش نقش و نگار و مبارک هستی، چون شدان دستی که پروردت به ناز. اون دستی که تو رو نگه میداشت این ور اون ور میبرد، چه اتفاقی افتاد؟ شد خداوندت مگر غلطان بخون. این خداوند یعنی ارباب، یعنی صاحب این علم. آیا خداوندت بر خون غلطان شد که این چنین از پا فتادی سردگون؟ گو دگر زین پس نبادت بال تو، بازگشتان قرعه اقبالت. این علم هم دیگه اقبالش، قرعه اقبالش بازگشت. در اون لحظه که حضرت سقوط میکنه و میفته زمین، بر میگرده و حضرت ابا عبدالله رو صدا میکنه، همون شخصیتی که تا اون لحظه هم میشه سیدی مولایی اینجور خطاب میکرد، برمیگرده صدا میزنه میگه اخا، برادر، ادرک اخا، برادر تو دریا. این موجب تعجب خیلی ها شده، این شخصیت والا که همه عمرش فقط مولایی و سیدی صدا کرده امام حسین رو، چی شد که در اون لحظه گفت برادر، برادرت رو درک کن؟ این رو پرسیدن، فکر میکنم من این رو از زبان امام صادق شنیدم، یعنی اون روایتش رو دقیق یادم نیست، فرمودن که در اون لحظه حضرت فاطمه زهرا به بالین حضرت ابوالفضل میاد و بهش میگه پسرم، چون ایشون حضرت رو پسرم خطاب میکنه، اون جسارت رو پیدا میکنه که به برادرش بگه برادر، اخا، پدرک اخا، برادر تو دریا. زاده حیدر با هزاران عجز و ذل، رو به خیمه کرد که ای سلطان کل، دست من کرد از تو خصم دون جدا، هین تو دستم گیر ای دست خدا. شاه دین از خیمه آمد بر سرش، از عبدالله سریعا خودش رو میرسونده جنازه بدن از عبدالفضل علیه السلام. دید در خون گشت غلطان پیکرش، از مژه درهاز خون دیده سرخ. از صورت حضرت، از چشمان حضرت خون جاری شده بود، خواب و خون به هم قاطی شده بود. حضرت با دست خودش صورت ایشون رو پاک میکنه. از مژه درهاز خون دیده سفت، روی بر رویش نهاد از مهر و گفت که ای دریغا، رفت پایابم ز دست، شد بریده چاره و پشتم شکست. الان انکسر زهری و قلت هیدت. زمانی که حضرت به نزد ابوالفضل عباس میرسه میگه الان دیگه من چاره هام تموم شد، دیگه پشتم شکست، دیگه امیدی نیست. شما ببینید همه شهید شدن، ولی چون وجود ابوالفضل عباس هست هنوز وارده امیدی هست، ولی با رفتن اون حضرت دیگه اون کورسوی امید هم از بین میره. الان انکسر زهری و قلت حیلتی. که در اینا رفت پایابم زدست، شد بریده چاره و پشتم شکست. ای همایون طایر، ای فرخ هما، شهبرت چون شد که افتادی زبا. تو همایون فرخ هما بودی، پرنده هما بودی، چه شد که به دین گونه بر زمین افتاده، بر شهرت چه آمده؟ ای زپا افتاده سر به سر فراز، چون شدان بالیدنت در باغ ناز. خوش به خسبه خست، خوش به خسبه خست، زین پس بی هراس، خوفتان چشمی که از وی بود آز. دشمن دیگه از این بعد راحت بخواه، اون چشمی که از اون میترسیدی
دیگه خوابیده. شیر یزدان چشم خونین باز کرد، با حبیب خیش شرح راز کرد. در اون لحظه از عبدالفز در لحظات آخر چشمهاش رو باز میکنه. همه شهدات تلاش کردن که برای بار آخر جلوه جمال حضرت عبدالله رو تماشا بکنه. این اصلا حسرتی بود بر تک تک این افراد که اون لحظه آخر این وجود مبارک رو ببینه. من یه نکته ای عرض کنم خدمت شما عزیزان. بنده یک بار مشرف شده بودم به بیت الله الحرام و در مسجد حرام خیلی عجیب هست. انشاءالله قسمت باشه که من حالا بعضی از دوستان تشریف بردن، بعضی ها نرفتن و شاید تشریف ببرن. این کعبه مکرمه یک خاصیتی داره که شما بیشتر از نماز خوندن و سجده کردن و دعا خوندن و قرآن خوندن از نگاه کردن به کعبه لذت میبرید. واقعا چیز عجیبی هست. من این رو اونجا شنیدم و دیدم که واقعیت کامله. یعنی قبل از اینکه اصلا این رو بشنوم من مینشستم و چند ساعت خیره میشدم به کعبه. یک سری در این هست، هر چقدر که تماشا میکنی لذتی از اون دریافت میکنی، مثل اینکه یک چیزی به وجودت اضافه میشه. این مسئله به گفته ائمه اطهار در مورد ائمه هم صادق است و بارها گفتن که همصحبتی با اونها فرمودن دیگه. اون اعوان و انصار وقتی میومدن پیش ائمه میگفتن که ما در کنار شما که هستیم حال و هوایی داریم و وقتی میریم خونه دور میشیم از شما یک برمیگردیم به حال عادی خودمون. وقتی در نزد شما هستیم یک حال و هوای دیگه ای داریم. و اونها فرمودن که مصاحبت با ما و حتی نگاه کردن به ما همون خاصیت نگاه کردن به کعبه رو داره، مثل اینکه در جوار کعبه حضور داریم. و این نگاه در اون لحظات خاص ببینید چه شرایطی داشت. این جلوه جمال لاهوتی حضرت عبدالله که رفته رفته تمام راویان میگن برافروخته تر و خاص‌تر میشد چهره ابا عبدالله. و اون نگاه هایی که از طرف تک تک این شهدا در لحظه آخر حسرت این رو میبردن که لحظه بیشتر بتونن این جلوه جمال الهی رو تماشا بکنن. گفت که ای بر عالم امکان امیر، خاک و خون از پیش چشمم. ببخشید یک بیت مثل این که مون شیر یزدان چشم خونین باز کرد، با حبیب خیش شرح راز کرد. گفت که ای بر عالم امکان امیر، خاک و خون از پیش چشمم باز گیر. بو که چشمی باز دارم سوی تو، وقت رفتن سیر بینم روی تو. بو که یعنی بود که، باشد که چند لحظه بیشتر بتونم جمال تو رو تماشا کنم، سیر تو رو نگاه بکنم. عذرها دارم من ای دریای جود، که دو دستی بیش در دستم نبود. طلب عذر دارم که دو دست بیشتر نداشتم، که فدای وجود تو بکنم. لطف کن ای یوسف آل رسول، این بضاعت کن ز اخوانت قبول. ای یوسف آل محمد، این بضاعتی بود که من داشتم، دو دستی بیش در دست نداشتم و اینها رو فدای تو کردم، این بضاعت من رو قبول کن. گفت خوش باش ای سلیل مرتضی، ای فرزند پدرم، دست در دست توست در روز جزا. در روز جزا دست فقط دست توست. دل قوی دار ای مه پیمان درست، که ذخیره محشر من دست توست. اگر در محشر من ذخیره ای داشته باشم همان دستان توست، همان دستان ابوالفضل عباس هست. چون به محشر دوزخ آید در زفیر، این دو دست است آسیان را دستگیر. وقتی آتش جهنم شروع به شعله ور کردن میکنه، این دستان توست که گناهکاران رو یک به یک نجات خواهد داد از اون آتش.
شد چو فارغ شاه از این گفت و شنود، مرتضی آمد به بالینش فرود. حضرت علی علیه السلام، روح مقدس و مطهر حضرت علی علیه السلام میاد و در کنار ایشون قرار میگیره. با تلطف گفت که ای فرخ پسر، خوش ببردی عهد جانبازی به سر. وقت آن آمد که از این زندان تنگ، پرگشایی سوی بالا بیدرنگ. تموم شد، تو وظیفه خودت رو به نحو احسن انجام دادی، عهد خودت رو وفا کردی، دیگه جای موندن نیست، این زندان تنگ جای نشستن نیست. این اشارت چون شنیدان میر را، چشم حسرت بر رخ شه برگشاد. باز با حسرت برگشت و وجه جلال الهی رو، روی زیبای ابا عبدالله رو برای آخرین بار تماشا کرد. گفت که ای صد چون منی قربان تو، من که رفتم باد باقی جان تو. این بگفت و مرغ جان پرواز کرد، سوی گلزار جنان پرواز کرد. شد پرفشان جعفر طیاروار، در گذشت و رفت یاری سوی یار. شد هماغوش شه بدر و هنین، ماند از او دستی